اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. حمد و ستایش مخصوص خدایی است که آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست و ستایش در سرای آخرت نیز از آن اوست و او حکیم آگاه است. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. آنچه را که در زمین فرو می رود و آنچه را که از آن بیرون می آید و آنچه را که از آسمان نازل می شود و آنچه را که در آن بالا می رود می داند و او مهربان آمرزنده است. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. و کسانی که کافر شدند گفتند قیامت به سراغ ما نخواهد آمد. ای پیامبر بگو آری به پروردگارم آن دانای غیب سوگند که حتما به سراغ شما خواهد آمد. به اندازه ذره‌ای در آسمان ها و در زمین از او پنهان نیست و نه کوچکتر از آن و نه بزرگتر مگر اینکه در کتابی آشکار ثبت است. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق کریم. تا کسانی را که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند پاداش دهد. آنان برایشان مغفرت و روزی ارزشمندی است. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. و کسانی که مبارزه کنان در انکار آیات ما تلاش کردند و گمان کردند که ما را به سطوح می آورند برای آنان عذابی از کیفر دردناک خواهد بود. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. و کسانی که به ایشان علم داده شده است میدانند آنچه را که از سوی پروردگارت بر تو نازل شده حق است و به راه خداوند پیروزمند ستوده هدایت می کند. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. و کسانی که کافر شدند گفتند آیا مردی به شما نشان دهیم که به شما خبر می دهد هنگامی که مردید و کاملا متلاشی و پراکنده شدید همانا شما بار دیگر در آفرینش تازه‌ای خواهید بود. افترا علی الله کذبا ام به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعید. آیا بر خدا دروغ بسته یا به او دیوانگی است؟ چنین نیست،
بلکه کسانی که به آخرت ایمان نمی آورند در عذاب و گمراهی دور و درازی هستند. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منیب. آیا به آنچه پیش روی و آنچه پشت سر آنان از آسمان و زمین است نگاه نکرده اند؟ اگر بخواهیم آنها را در زمین فرو میبریم یا تکه ای از آسمان را بر سر آنان میافکنیم، بیگمان در این نشانه ای برای هر بنده بازگشت کننده است. ولقد آتینا داود منا فضلا یا جبال اوبی معه والطیر وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ. و به راستی ما به داوود از سوی خود فضیلتی بزرگ دادیم. گفتیم ای کوه ها و ای پرندگان، با او در تسبیح گفتن هم آواز شوید و آهن را برای او نرم کردیم. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. و به او دستور دادیم که زره‌های بلند و فراخ بساز و در بافتن حلقه ها اندازه نگهدار و کار شایسته انجام دهید، همانا من به آنچه انجام می دهید بینا هستم. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. و برای سلیمان باد را مسخر ساختیم که صبحگاهان مسیر 1 ماه را طی می کرد و شامگاهان مسیر 1 ماه را و چشمه مس مذاب را برایش روان ساختیم و از جن کسانی را مسخر کردیم که به فرمان پروردگارش در پیش او کار می کردند و هر که از آنان که از فرمان ما سرپیچی می کرد او را از عذاب آتش سوزان می چشاندیم. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. سلیمان هرچه می‌خواست جنها برایش می‌ساختند از قبیل معبدها و تمثالها و کاسه هایی همچون حوضها و دیگ‌های ثابت که از بزرگی قابل حمل و نقل نبود و به آنها گفتیم ای آل داوود سپاس این همه نعمت را به جا آورید و اندکی از بندگان من سپاس گزارند. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. پس چون مرگ را بر او مقرر داشتیم کسی آنها را از مرگش آگاه نساخت مگر جنبنده زمین که عصایش را می‌خورد. پس چون بر زمین افتاد جنیان دریافتند که اگر غیب می‌دانستند در آن عذاب خار کننده نمی‌ماندند.
لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طیبة ورب غفور. همانا برای قوم سبا در مساکنشان نشانه ای بود، دو باغ بزرگ از راست و چپ، و به آنها گفتیم از روزی پروردگارتان بخورید و برای او شکر گزارید. شهری است پاکیزه و پروردگاری آمرزنده. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قلیل. پس آنها روی گرداندند، آنگاه سیلی ویرانگر را بر آنها فرستادیم و دو باغ پرمیوه‌شان را به دو باغ بی ارزش با میوه‌های تلخ و درختان شور گز و اندکی از درخت کنار مبدل ساختیم. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. این کیفر را به خاطر آنکه ناسپاسی کردند به آنها دادیم و آیا جز ناسپاسان را مجازات می‌کنیم؟ وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. و میان آنها و قریه‌هایی که برکت داده بودیم قریه‌هایی آباد و به هم پیوسته بر سر راه قرار دادیم و در میان آنها آمد و شد مقرر داشتیم و به آنها گفتیم در این آبادی‌ها با امن و امان شبها و روزها سفر کنید. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. پس گفتند پروردگارا میان سفرهای ما دوری بیفکن و بر خویشتن ستم کردند، پس ما آنها را داستانهایی برای عبرت دیگران قرار دادیم و آنان را سخت پراکنده ساختیم. بیگمان در این ماجرا برای هر صبر کننده سپاس گزاری نشانه هایی است. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. و یقینا ابلیس گمان خود را درباره آنها درست یافت، پس همگی از او پیروی کردند جز گروه اندک از مؤمنان. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. و او را بر آنان هیچ سلطه‌ای نبود مگر این که خواستیم معلوم بداریم کسی را که به آخرت ایمان می‌آورد از کسی که او از آن در شک و تردید است و پروردگار تو بر همه چیز نگاهبان است. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ای پیامبر
بگو کسانی را که غیر از خدا معبود خود میپندارید به فریاد بخوانید. آنها هم وزن ذره‌ای در آسمانها و در زمین مالک نیستند و در آفرینش و تدبیر آن دو هیچ شرکتی ندارند و او از میان آنها یاور و پشتیبانی ندارد. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. و شفاعت نزد او سود نبخشد مگر برای کسی که او خود برایش اجازت داده باشد، تا زمانی که اضطراب و نگرانی از دلهایشان برطرف شود. گویند پروردگارتان چه گفت؟ گویند حق را فرمود و او بلند مرتبه بزرگ است. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. ای پیامبر، به مشرکان بگو چه کسی شما را از آسمانها و زمین روزی میدهد؟ در پاسخ بگو الله و ما یا شما بر طریق هدایت یا در گمراهی آشکار هستیم. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. بگو شما از گناهی که ما مرتکب شده ایم بازخواست نمی شوید و ما نیز از آنچه شما انجام می دهید بازخواست نمی شویم. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. بگو پروردگار ما همه ما و شما را گرد می آورد، سپس در میان ما به حق داوری می کند و او داور داناست. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. بگو کسانی را که به عنوان شریک به او ملحق ساخته اید به من نشان دهید. هرگز چنین نیست، بلکه او خداوند پیروزمند و حکیم است. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. و ای پیامبر، ما تو را برای همه مردم جز بشارت دهنده و بیم دهنده نفرستادیم، ولیکن بیشتر مردم نمیدانند. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. و میگویند اگر راست گویید این وعده قیامت کی خواهد بود؟ قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. بگو میعاد شما روزی خواهد بود که نه ساعتی از آن تأخیر می کنید و نه بر آن پیشی می گیرید. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
و کسانی که کافر شدند گفتند ما هرگز به این قرآن ایمان نمی آوریم و نه به آن که پیش از آن بوده. ای پیامبر، اگر ببینی در روز قیامت هنگامی که ستمکاران در پیشگاه پروردگارشان برای حساب رسی نگه داشته شده اند، از حال آنها به شگفت می آیی. برخی از آنها سخن برخی دیگر را پاسخ می دهند و هر کدام گناه خود را به گردن دیگری می اندازد. کسانی که به استضعاف کشیده شده اند به کسانی که استکبار و سرکشی نمودند گویند اگر شما نبودید ما قطعا مؤمن بودیم. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. کسانی که سرکشی و تکبر کردند به کسانی که به استضعاف کشیده شده اند گویند آیا ما شما را از هدایت باز داشتیم بعد از آن که به سراغ شما آمد؟ هرگز، بلکه شما خود مجرم بودید. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. و مستضعفان به مستکبران گویند بلکه مکر و حیله شب و روز شما سبب شد که از هدایت باز مانیم، هنگامی که به ما دستور میدادید که به خدا کافر شویم و برای او همتایانی قرار دهیم، و هنگامی که عذاب الهی را ببینند پشیمانی خود را در دل پنهان دارند. و ما قلها در گردنهای کسانی که کافر شدند بگذاریم، آیا جز آنچه عمل می کردند به آنها جزا داده می شود؟ وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. ما در هیچ قریه‌ای هشدار دهنده ای نفرستادیم مگر اینکه متنعمان آنها که مست ناز و نعمت و قدرت بودند گفتند بی تردید ما به آنچه فرستاده شده اید کافریم. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. و گفتند اموال و اولاد ما از شما بیشتر است و این دلیل آن است که خدا از ما خوشنود است و ما هرگز مجازات نخواهیم شد. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ای پیامبر بگو بیگمان پروردگارم روزی را برای هر کس که بخواهد فراخ و یا تنگ می کند و این نشانه محبت و رضایت خداوند نیست، ولیکن بیشتر مردم نمی دانند. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. و اموالتان و اولادتان چیزی نیستند که شما را نزد ما نزدیک و مقرب سازند جز کسانی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دهند. پس اینان پاداش مضاعف در برابر کارهایی که انجام داده اند دارند و آنها در غرفه های بلند بهشتی در امن و امان هستند. والذین یسعون فی آیاتنا معاجزین اولئک فی العذاب محضرون. و کسانی که مبارزه کنان در انکار آیات ما تلاش کردند و گمان کردند که ما را به سطوح می آورند اینان در عذاب احضار می شوند. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ای پیامبر بگو بیگمان پروردگارم روزی را برای هر کس که بخواهد فراخ می‌گرداند و یا برای او تنگ می‌سازد و هر چیزی را در راه خدا انفاق کنید پس او عوض آن را می‌دهد و او بهترین روزی دهندگان است. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ. و به یاد آور روزی را که خداوند همه آنان را برمی انگیزد. سپس به فرشتگان میگوید آیا اینها شما را پرستش می‌کردند؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فرشتگان گویند تو منزهی، تنها تو ولی و کارساز ما هستی نه آنها. آنان هرگز ما را پرستش نمی کردند بلکه جن و شیاطین را پرستش می کردند، بیشترشان به آنها ایمان داشتند. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. پس امروز برخی از شما برای برخی دیگر مالک هیچ سود و زیانی نیست و به کسانی که ستم کردند میگوییم بچشید عذاب آتشی را که آن را تکذیب میکردید. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُكُمْ وَقَالُوا مَا هَذَا إِلَّا إِفْكٌ مُفْتَرًى وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنان خوانده شود گویند این محمد جز مردی نیست که می‌خواهد شما را از آنچه نیاکانتان می‌پرستیدند باز دارد و گویند این قرآن جز دروغ بزرگی که به هم بافته شده نیست
و کسانی که کافر شدند هنگامی که حق به سراغ آنها آمد درباره آن گفتند این قرآن جز سحری آشکار نیست. وما آتیناهم من کتب یدرسونها وما ارسلنا الیهم قبلک من نذیر. و ما پیش از این چیزی از کتاب‌های آسمانی را به آنها ندادیم که آن را بخوانند و بر اساس آن تو را تکذیب کنند و پیش از تو هیچ هشدار دهنده‌ای به سوی آنها نفرستادیم. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. و کسانی که پیش از آنها بودند نیز پیامبران ما را تکذیب کردند در حالی که اینها به 1/10 آنچه به آنها داده بودیم نرسیده اند. آنگاه آنها پیامبران مرا تکذیب کردند. بنگر مجازات من چگونه بود. قل انما اعظكم بواحده ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شدید. ای پیامبر بگو همانا من شما را به یک خصلت اندرز می دهم که 2 نفر یا 1 نفر برای خدا برخیزید. سپس بیندیشید که این همنشین شما هیچ گونه دیوانگی ندارد. او برای شما جز هشدار دهنده‌ای پیشا پیش عذاب شدید نیست. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهید. ای پیامبر بگو هر مزدی که از شما خواستم پس آن برای خود شما باد. پاداش من تنها بر عهده خداوند است و او بر همه چیز گواه است. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغیوب. ای پیامبر بگو بیگمان پروردگارم حق را بر قلب پیامبران خود می افکند. آن پروردگاری که دانای غیب هاست. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. ای پیامبر بگو حق آمد و معبودان باطل نه آفرینش را آغاز می کند و نه دوباره باز می گرداند. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قریب. ای پیامبر بگو اگر من گمراه شوم تنها بر زیان خودم گمراه می شوم و اگر هدایت یابم پس به خاطر آن چیزی است که پروردگارم به من وحی می کند. یقینا او شنوای نزدیک است. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قریب. و ای پیامبر اگر ببینی هنگامی که مضطرب و نگران شوند آنگاه رهایی از عذاب نباشد و از جای نزدیکی گرفته شوند تعجب خواهی کرد. وقالوا آمنا به وأنا لهم التناوش من مكان بعید. و در آن حال گویند به آن قرآن ایمان آوردیم
ولی چگونه میتوانند از فاصله دور به آن دست یابند؟ وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعید. در حالی که آنها پیش از این در دنیا به آن کافر شدند و از جای دور نادیده و بدون آگاهی تیری می افکندند. وحیل بینهم و بین ما یشتهون كما فعل بأشیاعهم من قبل إنهم كانوا في شك مریب. و میان آنها و آنچه می‌خواستند جدایی افکنده شد، همان گونه که از پیش با امثال آنها انجام شد. بیگمان آنها سخت در شک و تردید بودند.